سرخط خبرها د بورډر اصطلاح استعمال کړې ده دا زموږ په توافق نه ده او نه موږ پر دې باندې موافقه کړې ده او نه په دې اړه زموږ د دوی تر مابین په توافقنامه کې کوم څه وجود لري. کنار گذاشته شدن بحث دیورند از مذاکرات دوحه. یعقوب مجاهد میگوید دیورند مسئله ملت هاست نه میز مذاکره. استقبال کشورهای منطقه از آتش بس طالبان و پاکستان. عربستان سعودی، سازمان همکاری های اسلامی، قطر و ترکیه این اقدام را گام مهم برای کاهش تنش‌های مرزی خواندند. موج تازه محدودیت ها بر رسانه ها. ممنوعیت نشر تصاویر زنده‌جان به هرات رسید. و تهدید اقتصادی امریکا علیه هند بر سر خرید نفت روسیه. با درود و مهر بر شما، من طیبه صدیقی هستم و شما هم بیننده این ساعت خبری با من از مرز هستید. پس از امضای توافقنامه میان حکومت طالبان و دولت پاکستان، وزیر دفاع طالبان اعلام کرد که در جریان این مذاکرات موضوع خط دیورند مورد بحث قرار نگرفته است. یعقوب مجاهد با توصیف دیورند به عنوان خط فرضی تصریح کرد که این مسئله به اراده ملت ها مربوط است و تاکید کرد که طالبان اجازه نخواهند داد هیچ گونه تعرض به تمامیت ارضی افغانستان صورت بگیرد. در پی امضای توافق تازه میان طالبان و پاکستان، وزیر دفاع دولت طالبان اعلام کرد که در جریان این گفتگوها هیچ بحث در مورد خط دیورند صورت نگرفته است. یعقوب مجاهد که از دوحه در یک نشست خبری آنلاین سخن می گفت، دیورند را خط فرضی توصیف کرد و تاکید کرد که این مسئله به ملت ها مربوط می شود. وزیر دفاع طالبان با تاکید بر اینکه طالبان اجازه نخواهد داد هیچ کس به حریم افغانستان تجاوز کند گفت: د بورډر اصطلاح استعمال کړې ده دا زموږ په توافق نه ده او نه موږ پر دې باندې موافقه کړې ده او نه په دې اړه زموږ د دوی تر مابین په توافقنامه کې کوم څه وجود لري. ډیورنډ لاین او یا ډیورنډ کرښه چې ده دا د افغانانو دریځ دی او هیڅکله به هم دې ته بارډر نه ویل کېږي او نه په دې اړه موږ د دوی سره کوم توافق کړی دی او نه دا د کوم حکومت کار دی، دا د ملتونو مسئله ده چې دا به ملت بیا په دې اړه فیصله کوي. او مذاکرات با مقام‌های پاکستانی را موفق توصیف کرده و گفته که دو طرف بر سر مجموعه‌ای از تعهدات دوجانبه چون عدم حمایت از گروه‌های مخالف، پرهیز از اقدامات خصمانه و ممانعت از استفاده خاک یک کشور علیه کشور دیگر به توافق رسیدند. زما په فکر باندې موږ مذاکرات کامیاب او مطلق اوربند اعلان سو او پر دې باندې توافق وسو چې دا اوربند به دوامدار وي. خو د دې اوربند او د یو بل سره د ښو اړیکو د ساتلو او آینده سیاسي او اقتصادي پرمختګونو لپاره به یو میکانیزم رامنځته کیږي. یعقوب مجاهد همچنین اعلام کرد که برای نظارت بر اجرای این توافق و تقویت روابط کمیته فنی با مشارکت قطر و ترکیه تشکیل خواهد شد. هدف این کمیته کاهش تنش‌ها، رسیدگی به اختلافات و تدوین راهکارهای برای همکاری‌های سیاسی و اقتصادی عنوان شده است. با پاکستان اگر ما بگویم که در درگیر هستیم، تشنج هستیم و مشکلات داریم، با خاک ما تجاوز میکنه و ایران رابط بگویم، خو رابط خوبی نیست. رابط به ضرر افغانستان است و منافع افغانستان است، باید تغییر کنه، بهتر شود. اما با این رابط تاریخی ما داشتیم و دارم دوام خواهد پیدا کرد. افغانستان کشور مستقل است، بر کشور منطقه و جهان میتونن رابط خود داشته باشند. مجاهد در بخش دیگر از سخنانش تاکید کرد که طالبان خواهان روابط دوستانه و قدرتمند با هر دو کشور هند و پاکستان است و هشدار داد که هیچ کشور نمیتواند روابط خارجی طالبان را سانسور کند. وزیر دفاع طالبان همچنان ادعا کرد که در جریان درگیری‌های مرزی پسین مردم در کنار طالبان ایستادند و از آنها حمایت کردند.
در پی توافق آتش‌بس فوری میان طالبان و پاکستان در نشست دوحه، عربستان سعودی و سازمان همکاری اسلامی با استقبال از این اقدام آن را گام مهم برای کاهش تنش‌های مرزی و تقویت ثبات منطقه‌ای خواندند. قطر و ترکیه نیز که میزبانی و تسهیل گفتگوها را بر عهده داشتند، نقش میانجیگرانه در دستیابی به این توافق ایفا کردند. سهیلا یوسفی با جزئیات بیشتر گزارش می‌دهد. پس از دستیابی طالبان و پاکستان به توافق آتش‌بس فوری در نشست دوحه، شمار از کشورهای تاثیرگذار منطقه‌ای و نهادهای اسلامی با انتشار اعلامیه‌های جداگانه از این توافق استقبال کرده و آن را گام مهم در راستای کاهش تنش‌های مرزی و آغاز روند تازه‌ای برای تقویت صلح و ثبات منطقه‌ای توصیف کردند. وزارت خارجه عربستان سعودی و سازمان همکاری اسلامی با نشر بیانیه اعلام کردند که از آتش‌بس فوری و راه‌اندازی سازوکارهای مشترک برای تحکیم صلح میان افغانستان و پاکستان استقبال می‌کنند. این توافق آتش‌بس در جریان گفتگوهای دوحه گام مثبت در جهت پایان دادن به تنش‌ها و تحکیم صلح و ثبات پایدار میان دو کشور به شمار می‌رود و عربستان از تمامی تلاش‌ها برای حمایت از امنیت و رفاه ملت‌های برادر پاکستان و افغانستان پشتیبانی می‌کند. عربستان سعودی و سازمان کنفرانس اسلامی هیچگاهی به خاطر تامین روابط بهتر بین کشورهای اسلامی کاری نکردند، چون اینا به همواره با قدرت‌های بزرگ وابستگی‌ها دارند. عربستان سعودی تجارت و منفعت بزرگ با امریکا داره، کوشش میکنه منفعت امریکا را تامین کنه و تجربه نشان داد که طی سالهای متمادی در حل چالش‌های کشورهای اسلامی کاری نکرده و منافع امریکا را تامین کرده و سازمان کنفرانس اسلامی هم وابسته به استخبارات‌های بزرگ است. فقط به مثابه یک سمبل بین کشورهای اسلامی نامش استفاده میشن و هیچگاه کار موثری انجام ندادن. قطر به عنوان میزبان گفتگوها و ترکیه به عنوان یکی از بازیگران تسهیل کننده در روند مذاکرات نقش میانجیگرانه در نزدیکسازی مواضع دو طرف ایفا کردند. مقام‌های قطری اعلام کردند که حل تنش‌ها از راه گفتگو تنها گزینه پایدار برای تامین امنیت مشترک است. این تفاهم و این توافق و یا این توافق صلح بسیار بسیار شکننده و محققی است و دلایل بسیار مختلف. اول که ساختار طالب‌ها و وابستگیشان از نظر ایدئولوژیکی و حتی از نظر خانوادگی با حرکت اسلامی طالب‌های پاکستان یا TTP و ساختاری که فعلا بعد از 20 سال همکاری‌های بسیار تنگاتنگ ایجاد شده به این سادگی هم از بین نخواهد رفت. حمایت طالب‌ها از TTP و حضور TTP در افغانستان و مسلح شدن و مجهز شدن و پایگاه‌های اساسیشان در اونجا در چوکات ترکیب القاعده TTP یکی از مشکلات بسیار کلان است. نشست دوحه در حال با توافق آتش‌بس انجامید که طی ماه‌های اخیر درگیری‌های مرزی میان طالبان و نیروهای پاکستانی افزایش یافته بود و نگرانی‌های زیاد در مورد تبدیل شدن این تنش‌ها به بحران امنیتی منطقه‌ای مطرح شده بود. با وجود محدودیت‌های روزافزون طالبان بر فعالیت رسانه‌ها در افغانستان، روز گذشته نشر تصاویر موجودات زنده در ولایت هرات نیز ممنوع و فعالیت شمار از رسانه‌ها تعطیل شده است. همزمان با این تلویزیون و رادیوی خصوصی شمشاد که درست پیش به دستور استخبارات طالبان مسدود شده بود، دوباره به فعالیت خود آغاز کرده است. فضای رسانه‌ای در افغانستان هر روز با محدودیت‌های تازه روبرو می‌شود و فشار بر خبرنگاران و نهادهای رسانه‌ای رو به افزایش است. با ادامه روند ممنوعیت نشر تصاویر موجودات زنده در چندین ولایت کشور، روز گذشته مقامات محلی در ولایت هرات نیز نشر این گونه تصاویر را منع کردند. در همین مورد هم مرکز خبرنگاران افغانستان محدودیت‌های اخیر بر رسانه‌ها را نقض آشکار اصول آزادی مطبوعات و بیان دانسته و هشدار داده که این اقدامات نقش رسانه‌های مستقل را در اطلاع رسانی دقیق و به موقع تضعیف می‌کند.
این محدودیت ها فعالیت 12 رادیو و بخش فعالیت آژانس باختر در هرات را شدیداً تحت تاثیر قرار داده است. ما از مقامات کنونی می‌خواهیم تا فوراً این ممنوعیت ها را لغو کنند. از سوی هم تلویزیون و رادیو شمشاد پس از 2 روز توقف به دستور استخبارات طالبان دوباره فعالیت خود را آغاز کردند. تلویزیون شمشاد در بیانیه بر ادامه کار حرفه‌ای و پایبندی به منافع ملی و اسلامی تاکید کرده است. همزمان با این، مرکز خبرنگاران افغانستان بستن این رسانه را نقض سریع حقوق یک رسانه آزاد دانسته و از بازگشایی دوباره آن استقبال کرده است. با افزایش محدودیت‌های اخیر بر نشر تصاویر زنده جان و فشار بر رسانه‌ها چه تأثیر بر دسترسی مردم به اطلاعات دقیق و به موقع دارد؟ یک حمله مستقیم بر آزادی بیان و کار رسانه‌ای خبرنگاران است و قسمی که همه میفهمند رسانه چشم و گوش مردم است. وقتی که چشم و گوش مردم بسته شود به این معناست که افغانستان در یک تاریکی عمیق فرو میره و هیچ نوع اطلاعات دقیق و راستی از افغانستان بیرون نمیشه و اونا ادامه میدن به مو جنایاتشان بر علیه بشر و بر علیه مردم داخل افغانستان. روی هم رفته ممنوعیت نشر تصاویر زنده جان که پیشتر در 21 ولایت اجرا شده بود با اضافه شدن هرات به 22 ولایت رسیده است. حالا دیده شود که دامنه این تصمیم در مراحل بعدی به کدام ولایت‌های دیگر گسترش خواهد یافت. در جهان دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا اعلام کرده است که نریندرا مودی نخست وزیر هند و او اطلاع داده خرید نفت از روسیه را متوقف خواهد کرد. در غیر این صورت دهلی نو همچنان مجبور به پرداخت تعرفه‌های سنگین آمریکا خواهد بود. و گزارش رویترز در روز دوشنبه 20 اکتبر ترامپ تاکید کرده که اعمال بیش از نیم از تعرفه 50% آمریکا بر کالاهای هندی در واکنش به تداوم خرید نفت روسیه انجام شده است. هند پس از وضع تحریم‌های غرب و مسکو و بزرگترین خریدار نفت دریایی روسیه با نرخ‌های تخفیفی تبدیل شد. در همین حال یک مقام کاخ سفید گفته که هند خرید نفت روسیه را تا حد کاهش داده، اما منابع هندی میگویند که کاهش فوری محسوس نبوده و سفارش‌های پالایشگاه‌ها برای ماه‌های نوامبر و دسامبر از قبل ثبت شده است. و در ورزش، تیم فوتبال اتحاد افغان متشکل از جوانان مهاجر افغان مقیم اسلام آباد در ادامه رقابت‌های کپیتال کاپ امروز در دیدار حساس و مساف تیم اسلام آباد ستی رفت. این تیم که با پیروزی درخشان مقابل ستاره اسلام آباد توانسته بود به جمع 16 تیم برتر این تورنمنت صعود کند، اکنون با روحیه بالا و حمایت گسترده جامعه مهاجر افغان و دنبال تثبیت جایگاه خود در میان مدعیان قهرمانی است. اکنون هم آب و هوای کابل و چند شهر دیگر. در ادامه نرخ ارزها در بازارهای کابل. ممنون که بیننده خبر از مرز بودید. وقت بر شما خوش. خدا نگهدار.